سلام، قطار انتخابات رو ریل تبلیغات در حال پیشرویه. شب گذشته نماینده نامزدها برای تعیین زمان پخش برنامه‌های تبلیغاتیشون از رسانه ملی پای گردونه قرعه رفتند. روز جمعه اولین مناظره خواهد بود و در جمعه‌های بعد مناظره‌های بعدی رو خواهیم داشت. البته قبل از شروع مناظره ها اولین برنامه پخش زنده گفتگوی ویژه خبری روز چهارشنبه است. شعار و واقعیت. آیا دو مرتبه میخواهیم فقط شعار بدهیم برای عظمت ایران، یا در مقام عمل عظمت ایران را بیافرینیم؟ مگر دانشگاه های ما، دانشمندان ما در طول این 3.5 سال چهار پله رشد علمی بالاتر را کسب نکردند؟ وگر برای اولین بار در میان 25 کشور پیشرفته جهان سرعت رشد علمی ما اول نشد؟ آیا می‌خواهیم درگردیم دو مرتبه برای انتقال پول به صرافی‌ها، یا می‌خواهیم از سیستم بانکی جهانی استفاده کنیم و بهره برداری کنیم؟ آیا می‌خواهیم دو مرتبه برگردیم به شرایط حصر ایران، یا اینکه حصر ایران را برای همیشه می‌خواهیم برداریم؟ امروز روز تصمیم گیری ملت بزرگ ایران است. در این روزها تا 29 اردیبهشت سرنوشت نه 4 سال آینده، که سرنوشت دهه‌های آینده ملت ما و کشور ما به دست شما مردم، به دست شما کارگران، به دست شما دانشجویان، به دست شما کسبه، به دست شما بانوان، به دست شما روستاییان، به دست شما شهریان، به دست ملت غیور ایران ساخته خواهد شد. خونه هر کی رو که میزنیم، دو فرزند، سه فرزند تحصیل کرده، فارغ التحصیل تو خونه نشستن. سوء مدیریت و سوء تدبیر برای اداره کشور امروز وجود دارد. به خاطر این هست که ما مردم رو از حوزه اقتصاد بیرونشون کردیم. به خاطر این هست که به جایی که همه مردم رو مثل دوران دفاع مقدس وارد عرصه دفاع از کشور بکنیم، به جایی که این فرصت رو به همه مردم بدیم که در عرصه اقتصادی حضور پیدا کنن، این فرصت رو فقط به 4% این مردم دادیم. 96% مردم رو از عرصه کار و از عرصه اقتصاد و پول به دورشون کردیم. پول 96% مردم رو جمع کردیم، در بانک ها اومدن، ولی 4% این مردم از این ظرفیت پولی در کشور استفاده می کنند. قالیباف صبح امروز هم به میون نمایندگان مجلس رفت و گفت تا سال 1403 سالانه حدود 1,300,000 تقاضا برای شغل جدید پیش رو داریم. در ارتباط با فساد، تا کی مردم ما بشنوند که فلان موضوع فساد این پرونده، اون موضوع، اون کیس یک بار از یک سوراخ گزیده شدن ممکن است، اما از یک سوراخ چند بار گزیده شدن معلوم میشه که یه اشکالی وجود داره در نوع راه رفتن، در نوع حرکت. حتما باید این گونه اتفاق نیفته. یعنی چه اتفاق نیفته؟ یعنی اینکه میتوان این فساد اداری که الان به صورت یک به صورت مزمن در آمده، این فساد رو حتما میتوان ریشه‌کنش کرد، که به نحوی فساد در هیچ کجای از نظام اداری ما دیگر لانه نکند.
راهش چیه؟ یکی از راه‌های مهمش اینه که ساختارهای فسادزا در کشور شناسایی بشه. خیلی از کارا کردن، شناسایی کردن. اراده جدی برای رفع این مشکلات و اصلاح این ساختارها وجود داشته باشه. اینکه دولتی بیاد بگه اون دولت هم بیاد دولت قبل بگه که اینا فساد کردن، اینا خلاف کردن. این برای مردم اطمینان آوره؟ یا اطمینان آور برای مردم اینه که یه دولت بیاد بگه که من یک ساختار فسادزا شناسایی کردم و این ساختار را اصلاح کردم. این برای مردم اطمینان آوره. یا بگه من یک موضوع فساد پیدا کردم، این موضوع فساد رو متخلفینی و مجرمینی در این قضیه شناسایی کردم و تحویل مراجع قانونی دادم. این برای مردم اطمینان آوره. نه اینکه دولت اعلام بکنه که من این لیست رو دارم، دستگاه قضایی اعلام بکنه که نه این لیست به ما نرسیده. این که برای مردم حتما اطمینان آور نیست. الان سخن از تدوین سیاست نیست، بحث قانون نیست، بحث اجراست. بحث از میدان اجراست در این قضیه، که اگر میدان اجرا در این قضیه فعال بشه، من معتقدم که بسیاری از این مسائل قابل حل. ما نباید امروز دغدغه اصلیمون این باشه که ما در مقطع فعلی 5 میلیون دانشجو داریم، 1 میلیون حدود 200 هزار تا 1 میلیونش هر سال فارغ التحصیل میشه. ما اصلی ترین دغدغه همه ما این باید باشه که چجور برای اینا شغل درست بکنیم. یه لحظه فکر نکنیم این جوان تحصیل کرده یه لیسانس و فوق لیسانسی که دانشجو از دانشگاه میاد بیرون، بزرگترین سرمایه انسانیست که میتونه اقتصاد این کشور متحول بکنه تا بخوان این کشورها 1 میلیون سالانه فارغ التحصیل دانشگاهی پیدا بکنن، باید سالها طی بکنن. ولی ما یه فرصت مهم کشورمون تبدیلش کردیم یا تبدیل شده به یه دغدغه اون که چجوری برای اینا شغل درست بکنیم. راهش همین موضوع خلاقیت و نوآوری است. راهش موضوع دانش بنیان کردن اقتصاد کشور هست. راهش موضوع اقتصاد مقاومتی با این روی کرد که میخواییم اقتصاد دانش بنیانش بکنیم. اگر خوب برنامه ریزی کنیم، باور بکنیم به این که میخواییم بریم به سمت این که علم تو این کشور جایگاه واقعی خودش پیدا بکنه، عالم جایگاه واقعی خودش پیدا بکنه، دانشگاه جایگاه واقعی خودش پیدا بکنه، پژوهشگر جایگاه واقعی خودش پیدا بکنه، فناوری در جای خودش قرار بگیره، اگر اینا رو باور بکنیم و بریم به این سمت، فقط ما در بخش فناوری اطلاعات قادر هستیم که کارهای بزرگی انجام بدیم. یعنی قادر هستیم دغدغه اشتغال برطرف بکنیم. ما عدد رقم دستمونه. بعضی همینجور میگن حالا یه شعاری فکر میکنم ده آقا اینقدر میلیون شغل ایجاد میکنه. آقا برادر عزیز، یا شغل ایجاد نکردی یا عدد رقم سرت نمیشه. شغل ایجاد کردن خیلی کار دشواریه. یه اقتصادی که ظرفیتش مشخصه چقدر میتونه شغل ایجاد بکنه، وقتی آدم میگه من چند میلیون شغل ایجاد میکنم، خب معلومه که میخوام با مردم فریب بده. من اصولا قصدم از حضور در انتخابات ریاستی جمهوری اعلام آمادگی برای خدمت هست. سه اولویت: یکی حفظ سرزمین ایران و اصلاح کشاورزیه که اینا با همه. دوم رسیدگی به محرومین و مستضعفین و سوم پرداختن به وضع اشتغال کار و از طریق حالا هم پایدار کردن صنایعمون، ایجاد صنایع جدید، سرمایه گذاری های جدید و توجه کامل به جهانگردی و ایرانگردی که هم عرض آوری داره هم اشتغال بسیار زیادی در ایران فراهم میکنه. اعتقاد به چاپ عکس و پوستر و بنر و سفرهای استانی ندارم و به نظر من پوششی که صدا و سیما خواهد داد، رسانه ملی این پوشش رو خواهد داد و به تبع اون سایت ها و در حقیقت فضای مجازی فعال خواهد شد، به نظر من یک پوشش سراسری کاملی خواهد داد که جبران مافات رو میکنه، چون اون کار هم سرمایه زیادی میخواد، هم وابستگی ایجاد میکنه. امیدوارم که مردم با دقت بیشتری به نظرات توجه کنن و بدونن که وعده و ایدها کاری رو پیش نمیبره. تصمیمات
و مشارکت مردمی مثل جنگ، مثل دفاع مقدس که با مشارکت مردمی و فداکاری های مردم تحقق پیدا کرد، این برنامه ها باید مستضمن حرکت مردم، برنامه‌ریزی دولت، سرمایه‌گذاری دولت، سرمایه‌گذاری مردم برای پیشرفت کار باشه. دانشگاه رو فارغ میشن و میان بیرون، معطل میمونن که چه بکنند. اونایی که کارشناسی رو گرفتن 21 سال میشه، 2 سال کارشناسی ارشد گرفتن، 24 سال دکتریشون هم گرفتن، بسیار خوب 28 سال میان در صحنه جامعه. سربازی هم برن، بسیار خوب 2 سال هم روش برای پسر، البته میشه 30 سال. حالا چی کار کنن؟ کجا مشغولشن؟ آیا کشور ما به آنها نیاز ندارد؟ اگر بخوام بگیم نه، خیلی با شرمندگی باید این مطلب رو مطرح کنیم. از اونهایی که تعریف و تمجید میکنن تا اونهایی که نقد میکنن، میگن آقا واقعا مسئله‌ای که در کشور الان وجود دارد به لحاظ اقتصادی کاملا روشنه و ما درگیر موضوع رکود و بیکاری هستیم. ما درگیر موضوع بسیار مهمه تأثیر شدن تولید هستی. کسی نمیتونه ادعا بکنه که نه این حرف آقا بی خود میزنه، شما درست نیستش. نه خیلی رواج، مثلا بازار کسب و کار بسیار پر رونق است، اصلا هیچ کسی حرف نمیزنه. همه سعی میکنن تلاش بکنن بگن که آقا این به ویژه تو این یکی دو ماه اخیر که آقا ما خیلی فعالیت و تلاش کردیم و دیگه داریم پشت سر هم دیگه افتتاح میکنیم و شغل درست میکنیم. انگار میشه شغل مثلا یه هفته دو هفته درست کرد. تبلیغات اشکال نداره، تبلیغات بالاخره اونایی که اهل فن هستن میدونن.